غذا میاری یا نه؟ وایسا دارم میارم. این چیه؟ غذا. هر روز دال و سبزی، دال و سبزی. مگه گوشت توی خونه حرومه؟ هرچی که بیاری همونو درست میکنم. با من زیاد زبون درازی نکن. ببرشون ور. مثلا غذا درست کرده. میبرمش، ولی اول به سوال من جواب بده. کنم که هستی. منصور، تا حالا به این فکر کردی که کارهایی که در حق مردم میکنی یه روز شاید سر خودتم بیاد؟ چی گفتی؟ چه زری زدی؟ وقتی قیافه خوب نباشه حداقل حرف خوب میزنن. رامشا ببین کی اومده. اوه ببین خورشید از کدوم ور در اومده. عجب دوستایی. بشینیم براتون چای میارم. باشه عزیزم. تو که اصلا هیچی نگو. 5 سال یه بارم به من سر نزدی. آره خب با اون شوهر عتیقت. آره. اینا رو بیخیال، از خودت بگو چطوری؟ زندم. راستی عکس‌ها رو به شوهرت نشون دادی؟ آره بابا، نشونش دادم. خب چی شد؟ اون بهونه‌های خیلی زیادی داره رامشا. اون روز که تو عکس‌ها رو برام فرستادی، منم فوراً براش فرستادم و پرسیدم کیه. اونم بهم جواب داد و گفتش همکلاسیمه. اون که نه توی بهونه کم میاره نه توی حرف. تو اصلا نگران نباش عزیزم. خودت هم ناراحت نکن. چیزیه که پیش اومده دیگه. فعلا هم که کاریش نمیشه کرد. یه چیزی ازت میخواستم. آره حتما بگو. راستش من به جز تو به کسی نمیتونم اعتماد کنم. ببینم این چیه دیگه؟ ببینم این طلا مال کیه؟ خیلی قشنگه. میشه قیمت اینو واسم پیدا کنی؟ قیمت اینا رو برای چی میخوای؟ راستش اگه قیمتش خوب باشه میخوام اینو بفروشم. برای چی؟ حیف اینا رو بفروشی دختر. اگه به پول احتیاج داری لطفاً. باشه یه کاریش میکنم. چای. ممنون. دخترت چطوره؟ خدا رو شکر خوبه. اونم میآوردیش. پیش مامانم گذاشتم اومدم. چرا اونجا گذاشتیش؟ میآوردیش اینجا حالا هواش عوض میشد. حتما دفعه بعدی بیاری شده دلم براش تنگ شده. این خانمم که همیشه به یاد توه. عکسا اینجوری شد، واقعاً عکسا جدی اون کارو کرد.